لیلی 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 جان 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 دل ما کردی ویران. لیلی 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 جان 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 دل ما کردی ویران. دی قشلاق نامدی وای وای مرا کردی پریشان. دی قشلاق نامدی وای وای دل ما کردی ویران. سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوار هستم هر جای که هستین جور و خوب و صحت سلامت باشین و تشکری میکنم از شما که این ویدیو رو به دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبا از احمد ظاهر عزیز می باشه که ویدیو به انتخاب یکی از دوست ما آماده میشه. دوستای عزیز، در شروع ویدیو میخوایم از تمام شما عزیزان سپاسگزاری کنیم به خاطر حمایتتان از این کانال. لطفاً کامنت، لایک و سابسکرایب فراموش نکنین و تشکری بسیار خاص دارم از دوستای ما که درسای آنلاین دارن با ما. شما هم دوستای عزیز اگر میخواین از ما درس داشته باشین، شما میتونین که از طریق مسنجر و یا از طریق کامنت ها در زیر می ویدیوها برای ما به تماس شوین تا که ما ساعت‌های درسی را با شما منیج کنیم. دوستای عزیز میریم و شروع میکنیم. لیلی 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 جان دل ما کردی ویران، آهنگ فولکلوریک بسیار زیبا از احمد ظاهر عزیز. در قسمت شعر و کمپوزش ما فکر میکنم که اینا فولکلور هستن و معلوم نیست که شاعرش و امی کمپوزیتورش معلوم نیست که کی است و میریم و ایده یک جای کار میکنیم. دوستای عزیز، ما میخوایم این آهنگ از اینمی اف بخونم از اسکیل خود احمد ظاهر عزیز و این آهنگ د اف ماینر اسکیل جور شده. در وقتی که ما آهنگ میخوانیم تنها گای ما کامل است. در خود نوتایی که ما استفاده میکنیم که میخوانیم تنها گا کامل است، دیگه نوتای ما نوتای شد استفاده شده. اما در قسمت میلودیش در یک لحظه بسیار کوتاه شد گا استفاده شده در میلودی و همچنان نی کامل در میلودیش استفاده شده. یعنی اگر در مجموع ما بگوییم میگیم که در این آهنگ اردو گا و اردوی نی استفاده شده. بعضی کسا هستن مثلا آهنگ وقتی که میخوانن باز امو عین ملودی که احمد ظاهر عزیز انتخاب کرده او را نمی نوازن. اگر خود ملودی امی چیزی که میخوانی او را اگر بنویسی تنها گا کامل است و دیگر نوت‌های شده است. اما در ملودی که احمد ظاهر عزیز نواخته دو کامل نی استفاده کرده در ملودیش و شد گام یک لحظه بسیار کم استفاده شده. میریم و شروع میکنیم. دوستای عزیز، گرچه ما این نوتای بالا استفاده نمیکنیم اما بازم به خاطر چیزی که مسکیل نشان بدم بر شما تمام اکتیو آرو افرو میکنم. سا ری گا آهنگ از اینمی F ماینر کورد شروع میشه اما از ای ورژن، یعنی که اینمی پای ما از اینجا آمده اینطور اینجا
ولی ما میتونیم اینم بگیریم اینطور، اصلا این رقم. اما انگشتای ما بهتر است، اینطور خوبتر است اگر ما بگیریم. هم کورد ما پرتر میایه و هم انگشتا زیباتر معلوم میشه. یعنی از این می F ماینور کورد، ولی ای ورژنش آهنگ شروع میشه و آهنگ از نی شروع میشه. دوستای عزیز، لیلی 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 جان جان جان، دل من کردی ویران. نی سره گگره، لیلی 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 جان، نی سره گگره. این رقم آهنگ شروع میشه. لیلی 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 جان جان جان، دل من کردی ویران. دی قشلاق نامدی، وای وای مرا کشتی برمان. حالا امرا یک انگشت کار میکنم. لیلی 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 جان جان جان، دل من کردی ویران. دی قشلاق نامدی، وای وای مرا کشتی برمان. ملودی آهنگ باز از اینمی کورد است، یعنی F ماینور کورد، ولی ملودی از دش رو میشه. دوستای عزیز، شما دیدین در یک لحظه دینی جدینی ملودی شد که استفاده شد. شما یک بار ببینین از سر دوستای عزیز، و شما در اینجا ببینین که ما چطور ما کامل نیر استفاده کردیم در ملودی. شما یک بار از سر ببینین، شما دیدین که این شد نیست، این کامل نی. ما در اینجا کامل نیر استفاده کردیم. یک لحظه بسیار کوتاه اینجا شد استفاده شد که باز امو انتریش می نوازن. آهنگ دوباره سر F ماینور کورد استارت میشه. حالا را یک انگشت کار میکنم. F ماینور کورد شروع میشه، اما از رود کورد. چشم سیاه زاغه مادر نبینه داغه، چشم سیاه زاغه مادر نبینه داغه، مادر بینه نبینه جان جان عاشق نبینه داغه، مادر بینه نبینه وای وای عاشق نبینه داغه. چشم سیاه زاغه مادر نبینه داغه، مادر بینه نبینه جان جان عاشق نبینه داغه.
همین تمام آهنگ بود دوستای عزیز. ریتم از این آهنگ 4/4 تایم سیگنیچر از دوستای عزیز. دایی میتونین شما گده را استفاده کنین که امو گده خودش کهروای تیز است و میتونین قطغنی را شما استفاده کنین. البته قطغنی هم 4/4 تایم سیگنیچر از دوستای عزیز. ما میریم ایره در قطغنی با تمپوی سی تمرین میکنیم. لیلی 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 جان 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 دل من کردی ویران دی قشلاق نامدی وای وای مرا کشتی بر من عاشق نبینه داغه مادر بینه نبینه وای وای عاشق نبینه داغه لیلی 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 جان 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 دل ما کردی ویران دی قشلاق نامدی